میبند چاینیز یا گلوبال تفاوت تو چیه و کدوم یکی بهتره و کدوم نباید خرید؟ سلام میلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. میبند پرفروش‌ترین گجت پوشیدنی دنیا همیشه یه حاشیه ریزی داشته تو ایران و اونم این بوده که کدوم ورژن مناسب تره برای خرید، گلوبال ورژن یا چاینیز ورژن. تو نسل‌های مختلف بعضی وقتا شایعات مختلفی هم براشون بیان میشد، بعضی وقتا هم یه سری واقعیت‌ها که تفاوت‌های خیلی کوچیک چاینیز و گلوبال بودن. یک بار برای همیشه میخوایم به این سه سوال جواب بدیم: کدوم بهتره، فرقشون تو چیه و کدوم نباید خرید، مخصوصا تو میبند 8 که الان تو بازار وجود داره. قبل از اینکه بریم یه دوری تو چین بزنیم، همین الان استاپ کنید، ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید تا کلی ویدیو راهنمایی این سبکی رو ببینید. حالا بریم سراغ تفاوت اصلی میبند چاینیز و گلوبال. اصلا معنیشون چیه؟ چاینیز ورژن یعنی میبندی که ساخته شده برای توزیع و پخش داخل کشور چین و گلوبال ورژن خیلی ساده یعنی میبندی که ساخته شده برای پخش تو کل دنیا. ساده ترین و واضح ترین تفاوتی که اینا با هم دیگه دارن اینه که برای مردم چین از زبان چینی توی دفترچه و روی جعبه محصول استفاده میشه و زبان نوشته های روی جعبه های گلوبال انگلیسی هست. توی دفترچه راهنما از زبان های مختلفی استفاده میشه و در نهایت انتهای بارکد از حروف G و L به عنوان مخفف گلوبال استفاده میشه. حالا بعد از روشن کردن دستبند شیائومی تفاوت اول خودشو اینجا هم نشون میده. توی ورژن چاینیز وقتی دستگاه روشن میشه همه چی چینیه، یعنی زبان دستگاه چینیه. منتها خیلی نگران کننده نیست و طوری نیست که نتونید استفاده کنید، چون به محض اینکه به گوشی متصل بشه و گوشی منوش انگلیسی باشه زبان دستبندم تغییر میکنه و انگلیسی میشه. یه نکته دیگه اینه که تو بعضی دستبندهای شیائومی پک چاینیز محدود به 2 تا زبان، انگلیسی و همون چینی. خب برای ما خیلی شاید اهمیت نداشته باشه، ولی برای یه فرانسوی، یه عرب، یا آلمانی، یا اسپانیایی ممکنه مهم باشه. تفاوت اینه که تو پک گلوبال شما زبان‌های بیشتری رو میتونید انتخاب کنید. البته این توی مدل‌های مختلف کمی تفاوت هم داره. یه دردسر کوچیک دیگه هم برای ما ایرانی‌ها ممکنه که چاینیز ورژن داشته باشه. اونم اینه که توی نوتیفیکیشن ها هم از پیام فارسی یا حروف فارسی نتونه پشتیبانی کنه. خب طبیعیه که گلوبال ورژن به خاطر اینکه برای کل دنیاست، حتی اگه توی منو یه سری زبان‌ها رو نداشته باشه، اما سعی میکنن که روی دیوایس و اپلیکیشن پشتیبانی از همه زبان‌ها رو حداقل تو قسمت نوتیفیکیشن یا پیام داشته باشن. خب اینطوری پیام فارسی که میاد ما راحت میتونیم ببینیم. اما توی چاینیز ورژن ممکنه که حروف شناسایی نشن، مربع بیان یا فواصلشون غیر عادی باشه و خلاصه یه جوری باشه که خیلی متن قابل خوندن نباشه. همینطوری که دیدید چاینیز و گلوبال خیلی فرق نداره. حالا زبان دفترچه و پشت جعبه و اون موقع استارتاپ خیلی مهم نیست. تنها مسئله مهم برای ما همون پشتیبانی از نوتیفیکیشن یا پیام فارسی. همونطوری که میدونید به لحاظ سخت افزاری خود دستگاه‌ها یکسانن و هیچ تفاوتی ندارن به لحاظ ویژگی‌های کاربردی مهم، سنسورهای عملکردی و خیلی داستان‌های دیگه تفاوتی نداریم و 100% یکسانن. اما این سری تفاوت‌های جزئی و کوچیک هست که معمولا سفارشی سازی شده، مثل بعضی خدمات یا بعضی ویژگی‌های کوچیک. بذارید سری مثالشو بزنم. تو میبند 8 چاینیز ما پشتیبانی از NFC برای پرداخت رو داریم، اما تو گلوبال این آپشن وجود نداره. حالا ما که تو ایرانیم برامون تفاوتی داره کجا رو با NFC پرداخت میکنیم؟ هیچ جا رو. با اینکه تکنولوژی خیلی خوب خیلی سال اومده همچنان نداریمش. پس اینجا میبند چاینیز و گلوبال یکسانه. یه تفاوت دیگه هم اینه که تو ورژن چینی دستیار صوتی وجود داره، اما تو ورژن گلوبال دستیاری وجود نداره. اما خیلی خوشحال نشید، دستیار صوتی چینی وجود داره. دستیار صوتی گوگل نیستش که شما بتونید انگلیسی باهاش صحبت کنید، پس بازم به کار ما نمیاد. و اینجا هم این تفاوتی که میبند چینی و میبند گلوبال دارن بازم برای ما مهم نیست. اپلیکیشنایی که داخل دستبند شیائومی وجود داره توی 2 تا ورژن کمی با هم تفاوت دارن. با یه مثال توضیح بدم که واضحه. ودر روی ودر ورژن چینی شما نمیتونید یه شهر یا کشوری غیر از چین رو انتخاب کنید، یعنی نمیتونید ازش بخواید که آب و هوای تهران رو نشونتون بده. حالا من نمیدونم چینی‌ها یعنی مسافرت هم نمیتونن برن مثلا بعد آب و هوا یه جای دیگر رو چک کنن، احتمالاً نمیشه. اما تو ورژن گلوبال شما میتونید که تو اپلیکیشن آب و هوا یا همون ودر شهری که زندگی میکنید انتخاب کنید. اگه تو تهران زندگی میکنید انتخاب کنید که آب و هوای تهران نمایش داده بشه.
این یه مثال بود. حالا توی بعضی اپلیکیشن های دیگه هم تفاوت‌های وجود داره، مثل اپلیکیشن هایی که مربوط به پرداخت میشه. این تفاوت‌هایی بود که میبند چینی و میبند گلوبال با هم داشت و بقیه مواردی که تو ذهنتونه مثل محتویات جعبه، رنگ بندی، وزن و شکل و طراحی، وجود شارژر و خیلی چیزای دیگه کاملا با هم شبیهن. خیلی خلاصه جمع‌بندی میکنم، غیر از نوتیفیکیشن فارسی که واقعا اهمیت داره، بقیه تفاوت‌ها مهم نیست. البته برای من آب و هوا مهم نیست، شاید برای شما مهم باشه. این بود تفاوت میبند گلوبال و میبند چاینیز. امیدوارم که با شایعاتی که توی بازار به وجود میاد و گاهی وقتا اطلاعات نادرستی که فروشنده‌ها بهتون میدن، خرید اشتباهی نکنید. من باشم شاید اونی که ارزان‌تره رو بخرم، انتخابش ولی با شماست. امیدوارم به دردتون خورده باشه. خیلی دوستتون داریم.